سلام. وقتی حرف از اختلالات روانی میشه ما خیلی تلاش میکنیم که خودمون رو مبرا کنیم، در صورتی که خیلیامون درگیر بعضی از اختلالات روانی هستیم. میخوام امروز 15 تا شخصیت تاریخی مطرح رو بهتون معرفی کنم که درگیر اختلالات روانی بودن و یادمون باشه که حتی نابغه ها هم اختلالات روانی داشتن و حتی بعضی پژوهش‌ها نشون میدن که اختلالات روانی در نوابغ و آدم‌های مشهور بیشتر از افراد معمولی بوده. اولین کسی که میخوام بهتون معرفی کنم اسحاق نیوتونه، کاشف جاذبه و کسی که بعید میدونم اسمش تا حالا به گوش کسی نرسیده باشه و یه شناخت کلی ازش نداشته باشه. یه سری تاریخ نویسا مثل ریچارد واکر، مایکل نیکولز، آلن وود و ریک مایرز تو کتاب‌هایی که در مورد نیوتن نوشتن به این موضوع که نیوتن درگیر اختلال دو قطبی بوده اشاره کردن و تو استناداتشون یه سری شاهد مثال مثل این که نیوتن تو یه دوره‌ای تهدید کرده بود که خونه پدر و مادر خودش رو آتیش میزنه رو مثال میزنن. نفر بعدی این لیست لئو تولستوی هست، خالق جنگ و صلح، نویسنده آنا کارنینا و کلی رمان و کتاب به درد بخور خوب دیگه. مورخین گفتن که علائمی از افسردگی، اضطراب و جنون در تولستوی وجود داشت و حتی خودش یه جاهایی در موردش مینوشت و صحبت میکرد. معتقد بود که اختلالات روانی یه راهیه برای درک بهتر خودت و جهان هستی. آبراهام لینکلن، کسی که 16مین رئیس جمهور آمریکاست و بساط بردهداری رو جمعش کرد، درگیر افسردگی بالینی بود. این مشکل از دوران جوانی باهاش بود. اون زمانی که یه وکیل جوان بود درگیر این مسئله و این مشکل شده بود. حتی بعضی از همکاران و دوستان نزدیکش گفته بودن که درگیر مالیخولیا هم بوده. نیکولا تسلا آدم مطرح و معروفیه که احتمالاً اسمش به گوش خیلیاتون خورده و یه عده‌ای مثل بنیاد بین‌المللی اختلال وسواس فکری جبری معتقد بودن که این شخص درگیر همین اختلال وسواس فکری جبری یا OCD بوده. مثلا ایشون 18 تا دستمال متفاوت برای جلا دادن ظروف غذاش داشته، یا مثلا عدد 3 رو خیلی زیاد دوست داشته و بهش شیفتگی عجیبی داشته، یا از اشیای گرد و جواهرات تنفر داشته. با استناد به بعضی از چنین مواردی گفتن که احتمالاً ایشون درگیر اختلال وسواس فکری جبری بوده. نفر بعدی لیست 15 نفره ما آدولف هیتلره، کسی که فکر کنم شنیدن اسمش به تنهایی نشان دهنده کلی اختلال روانی میتونه باشه. کسی که کلی انسان رو روی زمین کشت، یک جنگ بزرگ رو انداخت و کلی به خاکهای دیگه پیشروی کرد. روانشناسا و شرح حال نویسای زیادی در مورد هیتلر نوشتن و خیلی هاشون تلاش کردن بفهمن اختلال هیتلر دقیقاً چی بوده. پس یه طیفی از اختلالات روانی مثل شیزوفرنی، مثل اختلال شخصیت خودشیفته یا اختلال شخصیت ضد اجتماعی بهش نسبت داده شده. ولادیمیر پوتین یعنی رئیس جمهور حال حاضر روسیه نفر بعدی لیست ماست. نمیشه قطعاً گفت پوتین درگیر اختلال روانی هست یا نه، چون استنادی که میشه به یه گزارش لو رفته و محرمانه از وزارت دفاع آمریکاست که توی اون گزارش ارزیابی روانشناختی پوتین وجود داشته. سال 2015 این گزارش دست رسانه‌ها افتاد و کلی هم سر و صدا کرد. توی این گزارش اشاره شده بود که پوتین احتمالاً به اوتیسم یا سندروم آسپرگر که یکی از شاخه‌های اوتیسم مبتلا است، ولی بازم نمیشه گفت که این نظر قطعیه یا نه، صرفاً به خاطر تقابل بین آمریکا و روسیه است که چنین چیزی رو منتشر کردن برای تخریب شخصیت و چهره پوتین تو دنیا. موزارت یک موسیقیدان و یک نابغه موسیقی که خیلی از پیچیده ترین و گوش‌نوازترین آثار موسیقی کلاسیک جهان مال ایشونه رو احتمالاً میشناسید. یکی دیگه از مواردی که اشاره شده که احتمالاً درگیر اختلال روانی بوده همین شخصیته. 2 تا موضوع که در مورد موزارت وجود داره، یکیش اینه که توی نوشته ها و نامه ها و بعضی از ساخته های غیر رسمی که منتسب به موزارت میشه اشاره های زیادی چه مستقیم چه غیر مستقیم به نجاسات و چیزهای تهوع آور داره و بعضی از نشریه‌های پزشکی هم بر اساس این مسئله و یه سری تیک‌های عصبی موزارت گفتن احتمالاً درگیر سندروم تورت بوده. سندروم تورت یه اختلاله که به واسطه اون شخص تیک‌های عصبی یا صداهای غیر ارادی از خودش تولید میکنه. استالین
رهبر دیکتاتور شوروی سابق که کلی آدم رو هم کشته. یکی دیگه از کسانیه که در مزان اتهام اختلال شخصیتیه. اختلالات شخصیتی مختلفی براش ذکر شده، از جمله اختلال شخصیت خودشیفته، یا از اون پررنگتر و قویتر احتمال وجود اختلال شخصیت پارانویده که خب شخصی که این اختلال داره به شدت به اطرافیان و دیگران بدبینه و سوء ظن داره. یکی از دلایلی که بهش استناد میشه اینه که استالین خیلی زیاد مخالفان خودش و کسایی که احتمال میداد باش مشکل دارن و مخالفن رو حذف میکرد. چارلز داروین، کسی که اونو با فرگشتش یا تکامل انواعش میشناسید، بعد از اون سفر اکتشافی معروفش به جزایر گالاپاگوس و کشف‌هایی که انجام داد و برگشت به محل زندگیش، خیلی نقل میکنن که تا آخر عمرش به ندرت از خونه خارج میشه و به گفته بعضی از نشریات پزشکی مثل نشریه اتحادیه پزشکان آمریکا، داروین مبتلا به انزواطلبی و اختلال هراس بوده. وینستون چرچیل، نخست وزیر بریتانیا در طول جنگ جهانی دوم، یکی دیگه از کسایی که تاریخ ازش اسم برده به عنوان کسی که دارای اختلالات شخصیتی بوده. از جمله اختلالاتی که بهش نسبت داده شده افسردگی، اضطراب و اختلال دو قطبی بوده. این موضوع به خصوص تو سال 1941 و 1942، یعنی همون زمانی که بریتانیا تو جنگ جهانی دوم شکست خورد، خیلی شدیدتر بوده. بعضی افراد با اشاره به بعضی جملات چرچیل که مثلا گفته افسردگی من مثل یه سگ سیاه بوده، افسردگی رو توسط خودش تایید شده میدونه. بعضی از روانشناسای دیگه مثل لرد موران هم اختلال دو قطبی رو توش تشخیص دادن و گفتن که حتما اینو داشته. میکلانج هم یکی دیگه از اسمایی که احتمالاً به گوشتون خورده، یکی از هنرمندان و مجسمه سازان مشهور دوره رنسانس، که این شخصیت هم از اختلال روانی در امان نمونده و یه سری توصیفاتی که ازش به جا مونده میگه که یه سری علایق محدود داشته، ضعف ارتباطی و نداشتن روابط اجتماعی و مشکلاتی تو اداره امور زندگی عادیش داشته و احتمالاً درگیر اختلالاتی از جمله اوتیسم و اختلال وسواس فکری جبری بوده. ویرجینیا وولف، یه خانومی که تو جمع 15 نفره ما قرار داره، یه نویسنده مطرح بریتانیایی که تاریخ نقل میکنه مشکلات سلامت روان زیادی داشته، از جمله افسردگی و اختلال دو قطبی، که به خاطر همین موضوع مدتی رو تو آسایشگاه روانی سپری میکنه و سال 1941 در نهایت خودکشی میکنه که همین خودکشی یکی از غم‌انگیزترین اتفاقات تاریخ به خصوص تو عرصه هنر بوده و به ما نشون میده که اختلالات روانی میتونن گاهی خطرناک باشن و ما باید جدی بگیریمشون. ارنست همینگوی، برنده جایزه نوبل ادبیات، نویسنده و روزنامه‌نگار آمریکایی، تو سال 1961 تو 61 سالگی خودش با شلیک یک گلوله زندگی خودش رو تموم میکنه و خودکشی میکنه. این شخصیت سالها افسردگی مزمن داشته و نشانه‌هایی از اختلال دو قطبی، شخصیت مرزی و بعضی ویژگی‌های شخصیت خودشیفته رو هم درش می‌دیدن و یکی از شخصیت‌های معروفی که درگیر اختلال روانی بوده و در نهایت به خاطر همین اختلال روانی هم خودکشی میکنه. آخرین نفر لیست ما ادوارد مونکه، یه نقاش نروژی مطرح که احتمالاً نقاشی‌هاشو دیده باشید. یه نقاشی‌های با دیدن نقاشی‌هاش میتونید خیلی راحت اضطراب، ترس و تنهایی رو داخل این نقاشی‌ها ببینید. اضطراب مزمن و توهم جزء شواهد بالینی که از ادوارد مونک میدیدن. خودش هم نوشته که شرایط منو به مرحله جنون رسونده. به خاطر همه این مشکلاتش 8 ماه توی آسایشگاه روانی بستری بود. ممنون از شما که تا این لحظه ویدیوی من رو نگاه کردید و امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. من تلاشم اینه که در موضوعات کاربردی برای شما تولید محتوا کنم. پس لطف میکنید اگر من رو دنبال کنید و ویدیوهای بعدی من رو هم مشاهده کنید.